الان آماده است من کن. به این شکل حالت بخاری پنیر پیتزا هم می‌ذاریم. سلام بریم ماهتون، من شقایق هستم، به کانال یوتیوب من خوش اومدید. امروز میخوام یه غذای خوشمزه ترکی درست کنم به اسم کباب سلطان. اگه دوست دارید یه غذای متفاوت درست کنید حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. برای درست کردن کباب سلطان احتیاج داریم به پیاز که من از قبل پیازامو خرد کردم، یه دونه پیاز درشت، نخود فرنگی، سیب زمینی که من سیب زمینی ها رو به این شکل خرد کردم و توی آب نمک گذاشتم، مرغ که سه تیکه سینه مرغ استفاده کردم، شما میتونید از رون مرغ هم استفاده کنید. توی این غذا میشه حتی از گوشت هم استفاده کرد، ولی من الان با مرغ دارم درست میکنم. بهتون نشون بدم که مرغ رو باید به این اندازه خرد کنیم. روبه گوجه، سیر، یه مقدار کره، ادویه جاتمونم پاپریکای قرمز، فلفل سیاه و یه مقدار آویشن، نمک و زردچوبه و بادم جون. همینطور که میبینید من بادم جونا رو از قبل خرد کردم به این شکل، باید به این اندازه خرد کنیم و توی آب نگذاشتم. یه مقدارم پنیر پیتزا احتیاج داریم و اصلی ترین چیز این ورقای یوفکاه که شما میتونید به جای این ورقای یوفکا از نون لواش استفاده کنید. بریم به مرحله بعدی و درست کردن غذامون رو شروع کنیم. ما تو مرحله اول بادمجونا رو سرخ میکنیم. همونطور که نشون دادم من بادمجونا رو اول تو آب نمک گذاشتم و بعد از یک ساعت که تو آب نمک موند الان از تو آب نمک برداشتم و حسابی خشکشون کردم. حتما بعد آبشون رو بگیریم. و الان میخوام تو روغنی که گرم شده بادمجونامو سرخ کنم. خب دوستان، چند تا نکته که راجع به بادمجون میخواستم بهتون بگم. ببینید من روغنشو همون اول ریختم و اصلا روغنی دیگه اضافه نکردم. دو تا دلیل داره. یکیش اینه که من یک ساعت بادمجونا رو گذاشتم توی آب نمک موند، همون باعث میشه که بادمجون روغن بیشتری استفاده نکنه. دوم اینکه حتما باید حرارت زیر بادمجون زیاد باشه. زمانی که ما حرارت کم میکنیم بادمجون همش احتیاج به روغن داره و همش باید توش روغن اضافه کنیم، ولی اگه با حرارت بالا سرخ کنیم و مواظب باشیم که نسوزه اصلا روغن احتیاج نداره و هی روغن پس میده. ببینید الان همش داره روغن پس میده، پس من احساس نمی کنم که باید به بادمجونم روغن بزنم. پس اگه این دوتا نکته رو رعایت کنید یه بادمجون خوشمزه و ترد و سرخ کرده ای داریم. خب الان من بادمجونم رو سرخ میکنم و بر میدارم و شروع میکنم به سرخ کردن مرغا. خب دوستان میخواستم بهتون نشون بدم از نزدیک ببینید چجوری بادمجون روغنش رو پس داد. تمام روغنی که گرفته بود و کاملا پس داده. خب الان سیب زمینی ها میخوام سرخ کنم که یه مقدار از این نمک و زردچوبه که داشتیم رو بهش اضافه میکنم و سیب زمینی ها من سرخ میکنم. الان از همین روغنی که بادمجون پس داده بود برداشتم و داخل سیب زمینی ها ریختم. ببینید همه روغنش رو پس داده تقریبا، ولی تو دوندونم سیب زمینی ها رو همینقدر سرخ کردیم و الان آماده است. من سیب زمینی ها رو بر میدارم. پیازه ای که آماده کرده بودیم و خوش کرده بودیم رو میریزم و یه مقدار که رنگ پیازه عوض شده طلایی شد مرغ رو اضافه میکنم و سرخ میکنم. پیازه که قشنگ رنگشون طلایی شد مرغی که خرد کرده بودیم من بهش اضافه میکنم. یه خوبی که داره این غذا، شما میتونید مثلا بادمجون توش نریزید، به جای بادمجون کدو بریزید یا توش قارچ بریزید، ولی رسیپی اصلیش همین بادمجونه با سیب زمینی و مرغ و نخود فرنگی که بهتون گفتم. باز یه مقدار از نمک و زردچوبه که داشتیم به مرغ میزنیم. سیری که خود کرده بودیم هم بهش اضافه میکنیم. خب الان مرغامون با حرارت پایین قشنگ پخت و آماده شده، همونطوری که میبینید رنگش هم طلایی شده و موقع ریختن روبه گوجه است. من تقریبا دو قاشق روبه گوجه شوریزم و یه چند دقیقه با روبه گوجه تفتیش میدم.
تفت دادن رب باعث میشه که غذامون خیلی خوشمزه تر بشه، نه اینکه همجوری رب رو بریزیم و یک کوچولو تفت بدیم و برداریم، نه، زمانی که رب تفت بخوره خیلی خوشمزه تر میشه. نخود فرنگی که داشتیم اضافه میکنیم و به همش میزنیم. خب الان ما همه این مواد رو تقریبا درست کردیم. تمام این مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنیم و میریم به مرحله بعدی که الان من بهتون نشون میدم چطوری باید این غذا رو آماده کنیم. این از مواد آماده شده ایم. خب ما تو این مرحله احتیاج به سس بشامل داریم. ببینید 50 گرم کره رو داخل یه ظرف می‌ریزیم و 2 تا قاشق پرم آرد بهش اضافه می‌کنیم. 1 قاشق 2 تا قاشق. و بعد خوب این آرد رو سرخ می‌کنیم با این کره. می‌ذاریم حسابی سرخ بشه. بعد خوب به همش بزنیم. دوستان من لیوان اول شیرو که ریختم مثل که دوربین فیلم نگرفت. الان یه بار توضیح میدم، لیوان اول رو آروم آروم اضافه میکنیم و همینطور به همش میزنیم تا آردمون گلوله نشه. به این شکلی به همش، من الان یه لیوان فقط بهش اضافه کردم و دارم همینطور به همش میزنم. یکم که آرد حل شد داخل این شیر، یه لیوان دوم با خیال راحت بهش اضافه میکنم. و همش بزنیم. خب الان که میبینید داره میجوشه دیگه آماده است و میتونیم زیرش رو خاموش کنیم. خب سسمون رو میذاریم کنار و میریم سراغ غذای اصلی. خب دوستان توی این مرحله ما با نونای یوفکایی که داریم الان بهتون نشون میدم. ما الان احتیاج به یه دونه کاسه داریم که اندازش مهم نیست، خودتون باید ببینید چه کاسه ای دارید که به این شکل باشه که ما بتونیم این خمیرای نون یوفکا رو داخلش به این حالت به شکل بغچه در بیاریم. خب من دوربین آوردم از نزدیک، یه دونه رو از نزدیک درست کنم تا ببینید. ببینید من همونطور که گفتم یه لایه اولو از این خمیرای یوفکا بزرگش رو میذاریم به این شکل، حالت بغچه ای درست میکنیم. ببینید به این شکل. و بعد یه دونه کلوفترش رو تهش میذاریم و یه دونه بزرگتر. یعنی خمیرای یوفکا خیلی نرم هستن چون خمیر نپخته است دیگه، یه کوچولو پخته. در نهایت یه دونه بزرگش رو میذاریم و الان این شکلی میبینید، به این شکل حالت بغچه درست میکنیم. یه مقدار پنیر پیتزا اول میریزیم زیرش، از این مواد میانی پر میکنیم. همونطور که بهتون گفته بودم میتونید داخلش هویج بریزید، از کدو استفاده کنید به جای بادمجون، قارچ بریزید. الان که پر شد به این دستمون رو میذاریم روش به این حالت و برش میگرد. ببینید و توی ظرفی که میخواییم بذاریم توی فر میذاریم. خب من اولی رو درست کردم و یه دونه دیگه هم درست میکنم روی دوربین تا شما بتونید ببینید. من اینا رو به این شکل درست کردم و توی ظرفی که میخوام بذارم تو فر گذاشتم و از این سس بشمنی که درست کردیم یه مقدار روش میریزیم و روشم یه مقدار پنیر پیتزا و میذاریم روی فر و حدودا تا زمانی که روش طلایی بشه بعد این بمونه تو فر، حتی که پنیر رو آب بشه و روی این بشمن سس ها طلایی بشه.
سسش رو ریختیم. الان هم پنیرش رو میریزم و میذارم توی فرن. پنیرش هم ریختم و آماده است که بذارمش توی فر تو دمای 180 درجه بذارید و تا زمانی که پنیرهای روش و سسش طلایی شد بذارید تو فر بمونه. زمانی که آماده شد من بهتون نشون میدم. خب دوستای عزیزم، همونطور که میبینید کباب سلطان ما آماده شد. امیدوارم شما می غذای خوشمزه رو درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه این ویدیوی منو دوست داشتید لطفا کانال منو سابسکرایب کنید، ویدیوی منو لایک کنید، از من حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای بیشتری درست کنم. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید.